ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. گفتار پیشین را از توصیف شغل پسندیده شاه بهرام گور شکار آغاز کردیم. گفتیم که بهاران بود و هنگام جفتجویی گوران شاه به نخچیرگاه رفت و با تیر یک جفت گور را به هم دوخت و دل لشکر را برافروخت. بعد در بیشه یک جفت شیر جنگی را به خاک و خون افکند و در ادامه راه بیشه دید پرگوسپند. سرشوبان گفت که گوهر فروش صاحب این رمه است و جز زر و سیم فراوان دختری دارد که مثلش در آفاق کم است. شاه جهان به درگاه گوهر فروش رو آورد و دختر او آرزو را زنی خویش کرد. سپس داستان بهرام گور را با فرشیدورد کدیور حکایت کردیم که مردی بود نادار و بسا پراسرار. اسرار او را شنونده های عزیز از گفتار امروزه امان خواهند شنید. گوینده ها گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، نظر یزدانی، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. بازنمودن خارکن حال کدیوری فرشیدورد و بخشیدن بهرام مال او به ارزانیان. چو بیرون شد از نامور شارسان، به پیش اندر آمد یکی خارسان. تبر داشت مردی همی کند خار، ز لشکر بشد پیش او شهریار. بدو گفت مهتر بدین شارسان، کی را دانی ای دشمنی خارسان؟ چنین داد پاسخ که فرشیدورد، یکی آزور مرد بی خواب و خورد. همی گوسفندش بود 100,000 و هم اشتر و اسب هم زین شمار. زمین پر ز آگنده دینار اوست، که نه مغز باشد بطن در نپوست. شکم گرسنه کالبد برهنه، نه فرزند و خویش و نه یار و بنه. اگر کیشتمندش فروشد بزر، یکی خانه بومش شود پرگوهر. شبانش همه گوشت جوشد به شیر، خودو نان ارزن خورد با پنیر. دو جامه ندیده است هرگز به هم، از اوی است هم بر تن او ستم.
چونین گفت با خارکش شهریار که از گوسفندش بدانی شمار. بدانی کجا باشد او را گله، همان اسب با اشتران یله. بدو خارکن گفت که ای مرد راه، بسی نیست زینجا بدان جایگاه. چونین گفت که ای رزم دیده سوار، از آن خواسته کس نداند شمار. کجا اشتر و گوسفندی وی است، دلم پر ز درد از گزندی وی است. بدین خارکن داد دینار چند، بدو گفت که اکنون شوی ارجمند. بفرمود تا از میان سپاه، بیامد یکی مرد دانا براه. کجا نام آن مرد بهروز بود، سوار و دلیر و دل افروز بود. فرستاد با نامور 100 سوار، گزین کرد شایسته مردان کار. دبیر نگه کرد پرهیزکار، بدان سان که دانیست کردن شمار. بدین خارکن گفت از ایدر برو، همه خار جستی کنون زر درو. از او خواسته 101 مرد تو راست، بدین مردمان رای بین مای راست. دل افروز بود نام این خارکن، گرازنده مرد بنی روی تن. گران مایه اسب بدو داد و گفت که با باد باید که گرد تو جفت. دل افروز بود گیتی افروز شد، چو آمد بدان کار پیروز شد. بیاورد لشکر به کوه و به دشت، همی گوسپند از عدد برگذشت. شتر بود بر دشت 10 کاروان، به هر کاروان بر یک ساروان. ز گاوان ورز و ز گاوان شیر، 12 هزارش نوشتان دبیر. همان اسب و اشتر 10 هزار، نویسنده بینویشت آن را شمار. بیابان سراسر همه کنده سم، همان روغنی گاو پر کرده خم. ز شیراز و از طرف 300 هزار، شتروار بود اندران کوهسار. همه دشت و کوه و بیابان کنام، کسان را بگیتی ندانیست نام. یکی نامه بنویشت بهروز خور، به نزد شهنشاه بهرام گور. نخست آفرین کرد بر کردگار، که اوی است پیروز و پروردگار. دیگر آفرین بر شهنشاه کرد، کش از رنجها دست کوتاه کرد. چونین گفت که ای شهریار جهان، ز تو شاد یکسر کهان و مهان. از اندازه دادت همی بگذرد، از این خاموشی گنج کیفر برد. همه کار گیتی به اندازه به، دل شاه از اندازه ها تازه به. یکی گم شده نام فرشید ورد، چی در بزمگاه و چی اندر نبرد. ندانیست کس نام او در جهان، میان کهان و میان مهان. نه خسرو شناس و نه یزدان شناس، ندانیست کردن ز چیز سپاس. چونین خواسته گسترد در جهان، ته دست و پرغم نشستن نهان. به بیداد ماند همه داد شاه، منه تیز گفتار من بر گناه. پیافکن یکی گنج از این خواسته، 100 سال را گردد آراسته. دبیران بیگانه را خواندیم، بدین کوه البرز بنشاندیم. شمارش پدیدار ناید هنوز، نویسنده را پشت برگشت کوز. چونین گفت گوینده کاندر زمین، ورا زر و گوهر فزون است از این. بر این کوهسارم 2 دیده براه، بدان تا چی فرمایدم پیشگاه. ز من باد بر شاه ایران درود، بمان زنده تا نام تار است و پود. هیون برافکند پویان براه، بدان تا برد نامه نزدیک شاه. چو آن نامه برخواند بهرام گور، به دلش اندر افتاد از آن نامه شور. دژم گشت و دیده پر از آب کرد، گروه‌های جنگی پر از تاب کرد. بفرمود تا پیش او شد دبیر، قلم خواست رومی و چینی حریر. نخست آفرین کرد بر کردگار،
خداوند پیروز و پروردگار، خداوند دانایی و فرهی، خداوند دیهیم و شاهنشهی. نبشتی که گر دادگر بودمه، من این مرد را زود ببسودمه. نیاورد گیر این ز دزدی و خون، نبود هم کسی را به بد رهنمون. همان بد که آن مرد بود ناسپاس، ز یزدان نبودش به دل در هراس. یکی پاسبان بود بدین خواسته، دل و جان از افزون شدن کاسته. بر آن دشت چه گرگ و چه گوسپند، چو باشندش بیکار و ناسودمند. به زیر زمین در چه گوهر چه سنگ، کزو خورد و پوشیش نیاید به چنگ. نسازیم از این رنج بنیاد گنج، نبندیم دل در سرای سپنج. فریدون نپیداست اندر جهان، همان ایرج و سلم و تور از مهان. همان شاه کاووس با کیقباد، جز این نامداران که داریم یاد. پدرم آنکه زو دل پر از درد بود، نبود دادگر ناجوان مرد بود. کسی زین بزرگان پدیدار نیست، بدین با خداوند پیکار نیست. تو آن خواسته گیرد کن هرچی هست، ببخش و مبر سوی یک موی دست. کسی را که پوشیده دارد نیاز، که از بد همه دیر یابد جواز. همان نیز پیره که بیکار گشت، به چشم گران مایگان خار گشت. دیگر مرکی را چیز بود و بخورد، کنون ماند با درد و با باد سرد. کسی را که وام است و دینار نیست، به بازارگانی کسش یار نیست. دیگر کودکانی که بینی یتیم، پدر مرده و نیستشان زر و سیم. زنانی که بی شوی و بی پوششند، که کاری ندانند و بی کوششند. بر ایشان ببخش این همه خواسته، برافروز جان روان کاسته. تو با آن که رفتی سوی شهر باز، ز گنج نهاده شوی بی نیاز. نهان کرده دینار فرشید ورد، بدان پیر مان تا نباشد به درد. مرو را چه دینار و گوهر چه خاک، که بایدش کردن همه در مغاک. سپهری گزارنده یار تو باد، همه داد و پرهیز کار تو باد. نهادند برنامه بر مهر شاه، فرستاده برگشت و آمد برا. رفتن بهرام گور به نخچیرگاه و کشتن شیران. بفرمود تا تخت شاهنشهی، به باغی بهار اندر آرد رهی. و فرمان ببردند پیروز تخت، نهادند زیری گلفشان درخت. می و جام بردند رامشگران، به پالیز رفتند با مهتران. چنین گفت با رای زن شهریار، که خرم به مردم بود روزگار. به دخمه درون بس که تنها شویم، اگر چند بر تند بالا شویم. همه بسترد مرگ ویرانها، به پی آورد کاخ و ایوانها. ز شاه و ز درویش هر کو بمرد، ابا خویشتن نام نیکی ببرد. زیان است رنجش همه هرچه برد، چو مرد او همه رنج با او بمرد. به گیتی ستایش بماند بس است، که تاج و کمر بهر دیگر کس است. به آزاری و راستی بایدت،
چو خواهی که این خورده نگزایدت، کنون سال من رفت بر 38، بس روز بر شادمانی گذشت. چو سال جوان برکشد بر 40، غمی روز مرگ اندر آید بدیل. چو یک موی گردد به سر بر سپید، بباید گسستن ز شادی امید. چو کافور شد مشک معیوب گشت، به کافور بر تاج ناخوب گشت. همی بزم و بازی کنم تا 2 سال، چو لخت شکست اندر آید بیال. شوم پیش یزدان بپوشم پلاس، نباشم ز کردار او ناسپاس. به شادی بس روز بگذاشتم، ز تاج مهی بهره برداشتم. کنون بر گل و نار و سیب و بهی، ز می جام زرین نباید تهی. چو بینم رخی سیب بیجا درنگ، شود آسمان همچو پشتی پلنگ. برومند و بویا بهار بود، می سرخ چون غمگسار بود. هوا راست گردد نه گرم و نه سرد، زمین تازه و آبها لاژورد. چو ما مهرگانی بپوشیم خز، به نخچیر باید شدن سوی جز. بدان دشت نخچیر کار کنیم، که اندر جهان یادگار کنیم. کنون گردن گور گردد ستبر، دلی شیر نر گیرد و رنگ ببر. سگ و یوز با چرغ و شاهین و باز، بباید کشیدن به راه دراز. چو آن جای گور است و تیر و کمان، نیاسایم از تاختن یک زمان. بیابان که من دیده ام زیر جز، شده چون نی نیزه بالای گز. بدان جایگه نیز یابیم شیر، شکاری بود گر بمانیم دیر. همی بود تا ابر شهریوری، برآمد جهان شد پر از لشکری. ز هر کشور لشکر جنگجوی، سوی شاه ایران نهادند روی. از ایشان گزین کرد گردنکشان، کسی کو ز نخچیر داند نشان. بیاورد لشکر به دشتی شکار، سواران شمشیر زن 10,000. به نزدیک خرگاه و پرده سرای، همان خیمه و آخور و چارپای. همه زیر دستان ز پیش سپاه، برفتند هر جای کندند چاه. بدان تا نهند از بری چاه چرخ، که لشکر از آن آب یابند برخ. پسی لشکر اندر همی رفت شاه، خود و ویژگان تا به نخچیرگاه. بیابان سراسر پر از گور دید، همه بیشه از شیر پرشور دید. چنین گفت کیم شب شکاری می است، که از شیر بر خاک چندان پی است. که فردا بباید مرا شیر جست، بخسبید شادان دل و تندرست. کنون می گساریم تا چاک روز، چو رخشان شود تاج گیتی فروز. نخستین به شمشیر شیر افگنیم، همان اژدهای دلیر افگنیم. چو از شیر آن بیشه گردد تهی، بدانگه مرا گور گردد رهی. ببود آن شب و بامداد پگاه، سوی بیشه رفتند شاه و سپاه. همان گه که بیرون خرامید شیر، دلاور شده خورده از گور سیر. به یاران چنین گفت بهرام گرد، که تیر و کمان دارم و دست برد. ولیکن به شمشیر یازم به شیر، بدان تا نخوانندمان نادلیر.
بپوشید تر کرده پشمین قبا، به اسپی نبرد اندر آورد و پا. چو شیر اژدها دید بر پای خاست، ز بالا دو دست اندر آورد و راست. همی خواست زد بر سری اسپ اوی، بزد پاشنه مرد نخچیر جوی. بزد بر سری شیر شمشیری تیز، سبک جفت او جوست راهی گریز. زی سر تا میانش بدونیم کرد، دلی نره شیران پر از بیم کرد. بیامد دیگر شیری غران دلیر، همان جفت او بچه پرورده زیر. بزد خنجری شاه بر گردنش، سری شیر نر کرد دور از تنش. یکی گفت که شاه خورشید شیر، نداری همه بر تنی خویش میر. همه بیشه شیرند با بچگان، همه بچگان شیر مادر مکان. کنون باید آژیر بودن ز شیر، که در مهرگان بچه دارد بزیر. 3 فرسنگ بالای این بیشه هست، به 1 سال اگر شیر گیری به دست. جهان هم نگردد ز شیران تهی، تو چندین چرا رنج بر تن نهی. چو بنشست بر تخت شاه از نخست، به پیمان جز از جنگ شیران نجست. کنون شهریاری و کیهان تو راست، به گوش آمدی جنگ شیران چراست. بدو گفت شاه ای خردمند پیر، و شبگیر فردا من و گور و تیر. سواران گردنکش اندر زمان، نکردند نامی به تیر و کمان. اگر داد مردی بخواهیم داد، ز کوپال و شمشیر گیریم یاد. بدو گفت موبد که گر 10 سوار، بودی مر تو را چون تو در کارزار. نبودی بر روم و بچین تاج و تخت، به دریا کشیدی خردمند رخت. که چشمی بد از فر تو دور باد، نشستی تو در گلشنی سور باد. به پرده سرای آمد از بیشه شاه، ابا موبد و پهلوانی سپاه. همی خواند لشکر برو آفرین، که بی تو مبادا کلاه و نگین. به خیرگاه شد چون سپه بازگشت، بشست از خیان خسروی یال و دست. یکی مرزبان داشتی پیشکار، ز خیرگاه خود دور کردند و خوار. نهادند کافور و مشک و گلاب، بگسترد مشک از بری جای خواب. همه خیمه ها خوانی زرین نهاد، برو ساز و آرایشی چین نهاد. بیارا سالار خان از بره، هم از خوردنی ها که بود یک سره. چنان خورده شد شاه بهرام گور، بفرمود جام بزرگ از بلور. که آرد پری چهره میگسار، نهد بر کفی دادگر شهریار. چنین گفت که این پادشاه اردشیر، که برنا شد از بخت او مرد پیر. سری مایه او بود و ما کهتریم، اگر کهتری را خود اندر خوریم. برزم و ببزم و برای و بخان، جزو را جهاندار گیتی مخان. بدانگه که اسکندر آمد ز روم، به ایران و ویران شد این مرز و بوم. گرو ناجوان مرد بود و درشت، که 36 از شهریاران بکشت. لبی خسروان پر ز نفرین اوست، همه روی گیتی پر از کین اوست. چو بر آفریدون کنند آفرین، بروی است نفرین ز جویای کین. مبادا جز از نیکویی در جهان، ز من در میانی کهان و مهان.
بیارید گفتا منادیگری، خوشاواز و از نامداران سری، که گردد سراسر بگیردی سپاه، همه برخروشد به بیراه و راه. بگوید که در شهری برکوه و جز، گر از گوهر و زر و دیبا و خز، جز این تا به خاشاک ناچیز و پست، بیازد کسی ناسزاوار دست. بر اسپش نشانم سیاه کرده روی، از ایدر کشان با دو پیکار جوی. دو پایش ببندند در زیر اسب، فرستمش تا پیش آذرگوش است. نیایش کند پیش آذر به خاک، پرستش کند پیش یزدان پاک. بدان کس دهم چیزی او را که چیز، از او 22 چیرگی کرد نیز. اگر اسب در کیشت زاری کند، و راهنگ بر میوه داری کند. ز زندان نیابد به سال رها، سواری سرافراز گر بی بها. همان رنج ما بس کز این دشت بهر، بیابد نیازید باید به شهر. برفتند بازارگانان شهر، ز گز و ز برکوه مردم دو بحر. بیابان چو بازار چین شد زبار، بدان سو که شد لشکری شهریار. هنر نمودن بهرام به نخچیر گوران. دیگر روز چون تاج بفروخت هور، جهاندار شد سوی نخچیر گور. کمانها به زه برنهاده سپاه، پسی لشکر اندر همی راند شاه. چنین گفت کان کو کمان را به دست، بمالد کشاید به اندام شست. نباید زدن تیر جز بر سرون، که از سینه پیکانش آید برون. یکی پهلوان گفت که شهریار، نگه کن بدین لشکری نامدار. که با کیست زین گونه تیر و کمان، بداندیش یا مرد نیک و گمان. مگر باشد این از کشادی برد، که جاوید بادا سر و افسرت. چو تو تیر گیری و شمشیر و گرز، از آن خسروی یال و بالای برز. همه لشکری شاه دارند شرم، به تیر و کمان بر شود دست نرم. چنین داد پاسخ که این ایزدیست، چو بکسلد زور بهرام کیست. برانگیخت شبدیز بهرام گور، چو نزدیک شد با یکی نره گور. چو آمدش هنگام بگشاد شست، بری گوری نر بر سرینش ببست. همان گاه گور اندر آمد به سر، برفتند گردان زرین کمر. شگفتند در آن زخمی او ماندند، یکایک بر او آفرین خواندند. کسی پر و پیکان تیرش ندید، به بالای آن گور شد ناپدید. سواران جنگی و مردان کین، سراسر بر او خواندند آفرین. بدو پهلوان گفت که شهریار، مبینا چشمت بدی روزگار. سواری تو و ما همه برخریم، هم از خروران در هنر کمتریم. بدو گفت شاه این نه تیری من است، که پیروزگر دستگیری من است. که را پشت و یاور جهاندار نیست، از او خوارتر در جهان خوار نیست. برانگیخت آن بار کش را ز جای،
تو گفتی شدان اسب پران همای. یکی گور پیش آمدش ماده بود، بچه پیش او رفته و مانده بود. یکی تیغ زد بر میانش سوار، بدو نیمه شد گور ناپایدار. رسیدند نزدیک او مهتران، سرافراز و شمشیر زن کهتران. چون زخم دیدند بر ماده گور، خردمند گفت اینت شمشیر و زور. مبینا چشمی بدین شاه را، نماند مگر بر فلک ماه را. سری مهترانی جهان زیری اوست، فلک زیری پیکان و شمشیری اوست. سپاه از پسی او همه تاختند، بیابان ز گوران بپرداختند. بفرمود تا حلقه زر کنند، بر آن حلقه ها نام او برکنند. برافکند در گوش گوری یله، همان نیز با داغ 300 گله. رها کردشان از پی نام را، همان از پی شادی و کام را. یکی مرد بر گردی لشکر بگشت، که یک تن مبادن در این پهن دشت. که گور فروشد به بازارگان، بدیشان دهد این همه رایگان. زبر کوه از نامداران جز، ببردند بسیار دیبا و خز. پذیرفت و فرمود تا باژ و ساو، نخواهند اگر چندشان بود تاو. و از آن شهرها هر کی درویش بود، وگر نانش از کوششی خیش بود. ز بخشیدن او توانگر شدند، بسی نیز با تخت و افسر شدند. به شهر اندر آمد ز نخچیرگاه، یکی هفته زو شاد شهر و سپاه. به میدان بودی بیشتر بارگاه، پیاده شدندی بری او سپاه. برفتی خوش آواز گوینده، خردمند و درویش و جوینده. بگفتی که ای داد خواهندگان، به یزدان پناهید از بندگان. کسی کو نخفته است از رنج ما، وگر نیستش بهره از گنج ما. به میدان خیر آمید تا شهریار، مگر بر شما نو کند روزگار. دیگر هر کی پیر است و بیکار و سست، همان کو جوان است و ناتندرست. وگر وام دارد کسی زین گروه، شده است از بدی وام خواهان سطوح. وگر بی پدر کودکانند نیز، از آن کس که دارند بخواهند چیز. دیگر هر کی دارد نهفته نیاز، برو در کشایم دری گنج باز. گر از کارداران بود رنج نیز، که خواهند هم از پدر مرده چیز. کنم زنده بردار بیداد را، که آزار داد مرد آزاد را. ز نخچیرگاه سوی بغداد رفت، خرد یافته با دلی شاد رفت. برفتند گردن کشان پیش اوی، ز بیگانه وان کس که بود خویش اوی. بفرمود تا باز گردد سپاه، بیامد به کاخ دلارای شاه. شبستان زرین بیاراستند، پرستندگان مشک و می خواستند. بتان چامه و چنگ برساختند، ز بیگانه ایوان بپرداختند. ز رود و می و نای و بانگی سرود، هوا را همه داد گیتی درود. به هر حجره هر شب دست بند، بکردند تا دل ندارد نژند. 2 هفته همه بود دل شادمان، دری گنج بگشاد روز و شبان. درم داد و آمد به شهر ستخر، به سر بر نهاد آن کیی تاج فخر.
شبستان خراد در باز کرد، بتان را ز گنجی دیرم ساز کرد. به مشکوی زرین هر آن کس که تاج، نبودش نظیر اندرون تخت عاج. از آن شاه ایران فراوان ژکید، برآشفت از روز به لب گزید. بدو گفت من باژ روم و خزر، بدیشان دهم چون بیاری بدر. همکنون به خروار دینار خواه، ز گنجی ری و اصفهان بار خواه. شبستان بر این گونه ویران بود، نه اندر خوری شاهی ایران بود. ز هر کشور باژ نو خواستند، زمین را به دیبا بیاراستند. بدین گونه یک چند گیتی بخرد، نه رزم و نه گنج و نه ننگ و نه برد. لشکر کشیدن خاقان چین به ایران و زنهار خواستن ایرانیان از او. پس آگاهی آمد به هند و به روم، به ترک و به چین و به آباد بوم. که بهرام را دل به بازی است بس، کسی را به گیتی ندارد به کس. طلایه نیو دیدبان نیز نه، به مرز اندرون مرزبان نیز نه. به بازی همی بگذراند جهان، نداند همی آشکار و نهان. چو خاقان چین این سخنها شنید، ز چین و ختن لشکری برگزید. دیرم داد و سر سوی ایران نهاد، کسی را نیامد ز بهرام یاد. از ایران هر آن کس که بود پیش رو، ز پیران و از نامداران نو. همه پیش بهرام گور آمدند، پر از خشم و پیکار و شور آمدند. بگفتند با شاه چندی درشت، که بختی فروزاند بنمود پشت. سری شهریاران بر رزم اندر است، تو را دل به بازی و بزم اندر است. به چشم تو خار است گنج و سپاه، همان مرز ایران و هم تخت و گاه. چنین داد پاسخ جهاندار شاه، بدان موبدانی نماینده راه. که داداری گیتی مرا یاور است، که از دانشی برتران برتر است. به پیروزی پادشاهی بزرگ، من ایران نگه دارم از چنگ گرگ. پس آگاهی آمد به بهرام شاه، که آمد ز چین اندر ایران سپاه. جهانجوی گستهم را پیش خواند، ز خاقان چین چند با او براند. کجا پهلوان بود و دستور بود، چو رزم آمدش پیش او سور بود. دیگر مهر پیروز خراد را، سوم مهر برزین فرهاد را. چو بهرام و پیروز بهرامیان، خزروان و روحام با اندیمان. یکی شاه گیلان یکی شاه ری، که بیفشاردندی گهی جنگ پی. دیگر داد بر زین رزم آزمای، کجا زابلستان بدو بود بپای. بیاورد هم قارنی برز مهر، دیگر راد بر زین آژنگ چهر. گزین کرد از ایرانیان 6000، خردمند و شایسته کارزار. وز آن جایگه
لشکر اندر کشید، سوی آذرآبادگان در کشید. چو از پارس لشکر فراوان نبرد، چنین بود نزدی بزرگانی خورد. که از جنگ بگریخت بهرام شاه، ورا سوی آذر گشسپ است راه. چو بهرام رخ سوی آذر نهاد، فرستاده آمد ز قیصر چو باد. به کاخیش نرسی فرود آورید، گرانمایه جای چنان چون سزید. کز ایران یکی مردی با آفرین، فرستند نزدیک خاقان چین. که پیش از بد و غارت و تاختن، ز هر گونه باید انداختن. مگر بوم ایران بماند بجای، چو از خانه آواره شد کت خدای. چنین گفت نرسی که این روی نیست، مرین آب را در جهان جوی نیست. که زینهار خواهم من از شاه چین، به پیلان و لشکر بپوشم زمین. چو خاقان به ایران درآید به جنگ، نماند در این بوم ما بوی و رنگ. سپاهی و نرسی نماند به جای، بکوبند بر خیره ما را به پای. نبشتند پس نامه بندوار، از ایرانیان نزدیان شهریار. سری نامه گفتند ما بنده ایم، به فرمان و رایت سرافکنده ایم. زی چیزی که باشد به ایران زمین، فرستیم با پوزش و آفرین. همان نیز با هدیه ها باج و ساو، که با جنگ ترکان نداریم تاو. زی ایران بیامد خجسته همای، خود و نامدارانی پاکیزه رای. پیامی بزرگان به خاقان بداد، دلی شاه توران بدان گشت شاد. فرستاده را چیزی بسیار داد، درم داد چینی و دینار داد. یکی پاسخی نامه بنوشت و گفت، که با جان پاکان خرد باد جفت. بدین باز گشتیم هم داستان، که گفتین فرستاده ای راستان. فرستاده تازان به ایران رسید، ز خاقان بگفت آنچه دید و شنید. سپه را بدان دشت کرده یله، طلایه نی و دیدبان بر گله. شکار و می و مجلس و نای و چنگ، بروز و به شب ایمن از کار جنگ. همی باژ ایرانیان چشم داشت، ز دیر آمدن دل پر از خشم داشت. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.